با عرض سلام. توی این فیلم آموزشی میخوایم راجع به بحث مرتب کردن نقاط نقشه برداری که با دوربینای توتال برداشت شده تو نرم افزار CST مپ صحبت کنیم. همونطور که میدونید توی در واقع در نرم افزارهای CSTP در رابطه با راهسازی یه فرمتی هست برای خوندن نقاط به نام توتال استیشن فرمت که نمونه از این فایل رو الان اینجا نشون داده شده. همونطور که میبینید توی این فایل در واقع اطلاعات نقاط زمین به صورت در واقع پروفیل طولی و مقاطع ارزی برای هر مقطع این اطلاعات زیر هم دیگه قرار داده شده. نکته‌ای که برای در واقع برداشت این نقاط نقشه بردار باید رعایت کنه این هستش که اولا اطلاعات هر مقطع ارزی رو باید برداشت بکنه و بعد بره سراغ اطلاعات مقطع ارزی در واقع اطلاعات نقاط زمین مقطع ارزی بعدی. توی هر مقطع ابتدا باید نقاط در واقع نقطه محور خونده بشه مثل این مورد و بعد نقاط چپ و راست. در واقع این فرمت به این ترتیبه که توی هر خط 5 تا آیتم شماره نقطه x y حالا elevation هم یا ایستی نورثی elevation. ستون پنجم اگه یه عدد باشه که معرفه یه مقطع جدیده و بعد نقاط چپ و راست میتونه به صورت LR باشه. خود این فرمت یه حالا مواردی هم داره مثلا این که فرض کنین میتونه به جای LR X وارد بشه و میتونه به جای شماره در واقع نقطه یا مقطع که در واقع به عنوان معرف مقطع هست کیلومتر مقطع وارد بشه، یک کاراکتر به علاوه. یه مورد دیگه هم در رابطه با همین فرمت توتال استیشن اینه که میشه در ستون ششم نام مقطع رو هم داشت بعد از این شماره نقطه. مثلا اینجا 4A اینجا 5B اینا نام مقطع است. حالا مجسم کنید بعضی مواقع ممکنه که اطلاعات که در واقع از دوربین تخلیه میشه این قاعده توش رعایت نشده باشه، یعنی نقاط طولی و عرضی برداشت شدن، در واقع اطلاعات میخکوبی برداشت شده ولی این قاعده رو نتونسته نقشه بردار به فرض اینو در واقع رعایت بکنه. نمونه از این فایل ها مثلا فرض کنید یه همچین فایلی که حالا اینو بعدا توی همین برنامه CST مپ این اطلاعات رو خواهیم خوند و خواهید دید که در واقع اینها نقاط میخکوبیه، طولی و عرضی برداشت شده ولی مطلقا مشخص نشده کدوم نقاط در واقع نقطه محور کدوم عرضیه. یا فرض کنید که اصلا در 2 مرحله کار انجام شده. مثلا یه فایلی به نام اینجا الان tooly.txt هست که اطلاعات پروفیل طولی رو محور مال زمینه و بعد یه فایل ارزی هست که اطلاعات نقاط مقاطع ارزی همون محدود است یا همون مسیره، منتها در 2 فایل جداگونه. تو این حالت ها در واقع یک آپشنی هست تو برنامه CST مپ که میتونین این اطلاعات رو وارد کنین تو نرم افزار CST مپ و بعد یه کاری بکنین که در واقع سیستم خود نرم افزار مپ اینا رو مرتب کنه. برای این کار ابتدا شما باید اولا این نقاط رو به صورت نقاط تین توی خود برنامه CST مپ بخونید که الان نمونه شما اینجا میخونم. اول از همه این که شما برای اینکه فرمت این نقاط رو ببینین این فایل رو ببندید. فایل tooly.txt توی هر خط اول سعی میکنید فایل tooly.txt رو بخونید. توی هر خط شما یه شماره نقطه دارین، بعد x y z و بعد حالا بگیم شماره مقطع یا نام مقطع که اینجا اگه برین تای فایل تا 290 تا در واقع نقطه محور یا حالا میشه گفت 290 تا مقطع ارزی وجود داره توی کل اون مسیر. برای خوندن اون نقاط شما میاد رو منوی دیتا read points data. اول از همه که فایل رو سلکت میکنیم که اینجا
میریم روی این فایل tools.txt رو سلکت میکنیم و بعد فرمتش رو از بین این فرمت های مختلفی که هست یه فرمتی هست این پایین تا اونجا که یادم میاد MTI Easting Northing بعد پوینت که شماره نقطه بعد Easting Northing Height و Description که اینجا نمونه مثالش هم هست. این الان استارت میکنیم. این 290 تا نقطه برامون الان خونده. برای اینکه نقاط رو ببینیم این ابزار تیم پوینتس رو کلیک میکنیم و یه کنترل F3 میزنیم که در واقع به صورت برای زوم اکستند هست این ابزار. توی منوی آپشنز هم میریم تو قسمت آبجکت سیتینگز این پوینت سایز رو 0 میکنیم. فعلا سایز نقاط رو 0 میگیریم از جهت نمایشه. اوکی میکنیم و توی خود اون تیم سیتینگز هم میریم و توی قسمت ریویژنز کالر نقاط رو برای ریویژن 1 تبدیل میکنیم به رنگ سایان. اوکی میکنیم یه ویو جنریت میکنیم. نقاطی که میبینید این نقاط محوره در واقع محور مسیر برای پروفیل جویی. تو مرحله بعدی میخوایم حالا نقاط ارزی رو بخونیم. برای این کار قبل از که حالا بخوایم نقاط هم بخونیم بهترین کار اینه که بریم توی منوی آپشنز تیم سیتینگز و در واقع ریویژن نقاط رو که الان قرار خونده بشه از 1 به 2 تبدیل کنیم. توجه کنید که ریویژن در واقع ریویژن نقاط تیم که حالا در اصل برای مثلث بندی و این داستانا استفاده میشه. ریویژن نقاط مثل کار گروه انجام میده. نقاطی که خونده شد با ریویژن در واقع 1 بود. حالا الان کارنت ریویژن رو 2 میکنیم و اوکی میکنیم و میریم نقاط بعدی رو میخونیم. الان سلکت میکنیم فایل ارزی رو دوباره فرمت MTI Easting Northing رو انتخاب میکنیم استارت میکنیم. یه جنریت دیگه هم بکنیم. این نقاط الان برامون همونطور که میبینید نقاط طولی و عرضی الان اومده که در واقع همونطور که میبینید به صورت مقاطع ارزی برداشت شده. منتها نکته‌ای که هست اینه که همونطور گفتم اینها اون قاعده ای نیست که بتونه الان این نقاط اون فایل ها در واقع طولی و عرضی رو بشه تو نرم افزار CSDP وارد کرد. ما هدفمون اینه که اینجا اینا رو به اون فرمت در بیاریم. برای این کار ابتدا باید شما یه پلی لاین روی تک تک این نقاط محور ترسیم بکنید.